سلام. تو این ویدیو میخوام توضیح بدم 10 تا از کسب و کارهایی که با اومدن چت جی پی تی نابود میشن و اگر فکر نباشن که چه کار کنن و خودشون رو آماده نکنند متاسفانه میشن مثل اون راننده های تاکسی که اول مقاومت میکردن در مقابل تکنولوژی اسنپ و با هزینه های بالا تجهیزات و وسایلی رو خرید کرده بودن، خط نمیدونم تاکسی رو اینقدر خریده بودن، بعد یه مدتی هم مقاومت کردن در مقابل این تکنولوژی و حتی شعارهای بدی رو در مقابل این تکنولوژی دادن، ولی در نهایت خودشون تسلیم شدن و این سیستم رو نصب کردن. خب میخوام در مورد 10 تا از این دقیقاً کسب و کارهایی که تحت تاثیر قرار میگیرن صحبت کنم و راهکار بدم که چطور باعث میشه این اتفاق بیفته و شما چه کار کنید که در این موج بتونید دقیقا حالا نفر اول باشید و بتونید مقاومت کنید و بیزنستون رو نه اینکه نابود نشه بهبودش بدید. خب در این جایگاه با 14 سال سابقه ایجنت در سازمان جهانی WIPO World Intellectual Property Organization در مسائل حقوقی و ثبتی و تجاری سازی ایده ها فعالیت دارم، لازم دونستم در مورد این موضوع تجربه‌ای که دارم رو در اختیار شما عزیزان قرار بدم. اگر اولین بار هست ویدیوهای من رو میبینید، از ایده تا تجاری سازی و همچنین مسائل صادراتی محصولات استارتاپی صحبت کردم. در کانالم میتونید ویدیو رو ببینید. لایک و سیو و کامنت در مورد این ویدیو لطف شماست که باعث میشه افراد بیشتر این ویدیو رو ببینن و زنگوله رو بزنید. ویدیو میگذارم، شما عزیزان یادآوری میشه میتونید ببینید. سابسکرایب هم لطف شماست. خب اولین بیزنسی که با دنیای چت جی پی تی و هوش مصنوعی تحت تاثیر قرار میگیره بچه های گرافیسکارن. تولید محتوا، گرافیسکار، نویسندگی، روزنامه نگاری و اینها خیلی تحت تاثیر قرار میگیرن. یعنی چی؟ یعنی بچه های گرافیکی خب کارشون اینه که عکس ها رو میگیرن، ادیت میکنن، ایفکت میزنن، تغییر میدن، بکگراندش رو عوض میکنن و حرکت های تکنیکی روی ویدیو انجام میدن. خب متاسفانه با کدهایی که برای این ربات‌های هوش مصنوعی و چت جی پی تی الان در حال حاضر نوشته شده، فقط کافیه که شخصیت شما رو یا شخصیت اون بلاگر رو یه مدتی بشناسه و بعد با اون شناختی که از اون شخصیت داره و شناخت کاربرهایی که ایشون رو دنبال میکنن، اونها هم دقیقا چه شخصیت هایی رو لایک میکنن و دوست دارن، این میاد دقیقا اون چهره و بکگراند و دقیقا اون تکنیک هایی که میخواد رو این ویدیو پیاده میکنه بره اون طرفی که حالا میشناستش، بعد دقیقا در اختیارش قرار میده. حالا کافیه اون فرد مثلا یه مدت توی این اینستاگرام فعالیت داشته باشه، این اینستاگرام یا شبکه فیسبوک اینها عکسایی رو پابلش کرده باشه و این کاربرهایی که اونو دنبال میکنن هم لایک و سیو و کامنت در مورد گذاشته باشن، این راحت اینها رو میاد تحلیل میکنه. حالا نویسنده ها، روزنامه نگارها یا نویسنده ها میان موضوعی میدن، میاد در موردش مینویسه و اطلاعاتی رو در اختیارشون قرار میده. خب حالا این اصلا یعنی این حالا همون هوش مصنوعی که میگن چی هست؟ حالا من یه خورده توضیح بدم زیاد خارج نشم، چون شمایی که بیزنس دارید باید اینو بدونید. هوش مصنوعی یعنی این که میاد یه سری داده ها رو میبینه، مثل آدمی که یه تعداد عکس رو بهش نشون میدن، مثلا میخوان ترک یه دندون رو تشخیص بده، مثلا بهش نشون میدن میگن نگاه اگر اینو دیدی یعنی دندون ترک خورده، اگر اینو دیدی یعنی این دندون ترک خورده ولی عمیق نیست. خب این ترک یعنی یه شکافی که حرکت مشتی رو داره. خب حالا یه جا دیگه یه سنگ هم بهش نشون دادن، اونم مثلا گفته این چیه؟ گفتن این ترک سنگ ترک خورد. خب حالا بعد دندون بعدی رو که بهش نشون میدن مثلا میبینه آره، حالا مثلا میبینه بله مثلا اون یه ذره لپر شده و بعد اومده چی؟ اومده پایین ترک خورده. پس میتونه تشخیص بده دندون بعدی رو نسبت به اون دوتا عکس قبلی و اون عکسایی که بهش دادن. میاد یه الگوریتم میانه، یعنی میاد یه جوری میانه حساب میکنه و حدس میزنه بهترین جواب برای این چیه، همون حرکتی که مغز انسان انجام میده. پس
یه سری داده ها از اعداد میشه، داده ها از تصویر میشه، داده ها از صحبت و صداها میشن. اینها میشن داده ها که در اختیارش قرار میگیره و نسبت به اون صداها و داده ها میاد چه کار میکنه؟ میاد تشخیص میده این صدای چه شخصی هست، این صدای چه حیوانه. مثلا بهش گفتن اگر که یه صدایی رو مثلا اومد صدای گربه چند تا بهش دادن، این دیگه بین اون صداها و الگوریتما میاد تشخیص میده که اون صدای گربه، و هر روز یاد میگیره و هر روز بیشتر یاد میگیره و هر چیزی هم که دوباره دید یه جای دیگه صدای گربه بود داخل ذهنش ذخیره میکنه، داخل حافظه‌اش ذخیره میکنه و اون رو صدای گربه میدونه. پس این برای این استراکچر رو توضیح دادم. پس داده از اعداد، عکس‌ها، تصاویر و اینها میشن که میاد بین اون اعداد و داده ها عکس جدیدی که بهش میدید بهترین و مناسب ترین رو انتخاب میکنه که اون الگوریتم میانه جواب باشه برای اون سیستم کاری شما. یعنی میفهمه و هر روز داره یاد میگیره و متاسفانه این 2 تا 3 سال آینده این بیزنس ها رو شدید تحت تاثیر قرار میده. خب تاثیر شدیدی که روزنامه‌نگارها قرار میگیرن و گرافیسکارها و کارهای ادیت کاری که 2 سال دیگه اصلا شدیداً اتفاق میفته. حالا چه کار کنیم؟ اولین کاری که شما میتونید انجام بدید سیستم کاریتون رو به این دنیای چت جی پی تی وصل کنید. یعنی کماکان با مشتری هاتون و با افرادی که دارید کار میکنید آقا قیمت ها رو بیارید پایین، خودتون سریع برید آشنا بشید با این تکنولوژی. یعنی افرادی که با این تکنولوژی سریع آشنا میشن میتونید دقیقا در این سیستم مشتری هاتون رو افزایش بدید و مشتری کسب کارهای دیگه ای هم که داخل این راستا هست به سمت خودتون بکشید و هزینه‌تون رو بیارید پایین. فقط مربیگری کنید و کنترل کنید افرادی که مثلا حساب کنید کارهای گرافیکش، مثلا شما الان یه مشتری داشتی خودت می‌نشستی با دست انجام میدادی، حالا چت جی پی تی اومده کمکتون داره کار میکنه، پس الان قیمتت میاد پایین‌تر، مشتری‌های بیشتری رو میتونید ساپورت کنید و مشتری بیشتری رو میتونید داشته باشید. پس اگر روزنامه نگارید و کار گرافیکی میکنید خودتون زودتر با این دنیای چت جی پی تی آشنا بشید و با الگوریتماش و با سیستمش و با کاری که داره انجام میده در راستای گرافیکی که شما بشید هولدینگ چت جی پی تی برای کارهای گرافیکی در آینده. خب امروز دقیقاً 16 جولای 2023 هست که داریم این ویدیو رو پر میکنیم. احتمالاً 2 سال دیگه این ویدیو در شبکه‌های اجتماعی میمونه و این صحبت‌های من رو شما عزیزان خواهید دید و میگید بله یک روزی این تحلیل ها اتفاق افتاد و ما نتیجهش اون زمان، حالا من همین ویدیو رو لایک میکنم و میگم که این اتفاق افتاد، چون تحلیلی که دارم انجام میدم نسبت به پتنت ها و پیپر هایی که در این راستا در بانک های اطلاعاتی داره ثبت میشه یه تهدید برای این بیزنس هست. خب بیزنس بعدی در مورد کد نویسا، برنامه‌نویسا، مهندسی نرم افزار و وبسایت نویس و اینها هستن. نگاه کنید، خب میدونید که دقیقاً شما به اون الگوریتم هایی که میاد داخل چت جی پی تی نوشته میشه یه تعداد معادله ها و فرمول هایی هستن که میاد نسبت به داده ها این عکس رو بگذار رو این عکس، اگر این رنگ با این رنگ مثلا با هم تطابق داشت اینها مثلا جزء پذیرش ما هست. یا بیا مثلا حساب کن یه تعداد عکس ها و یه تعداد داده ها رو بیار، اگر داده ها بین 35 صدم تا 44 صدم آخرشون بودن اینها رو جدا کن به عنوان داده مثبت بگذار و سعی کن داده ها رو هر روز اون داده هایی که میاد دقیق تر اتفاق میفته به سیستم فرمان بده و سیستم رو هر روز بهینه تر کن که داده های خروجی ما دقیق تر بشه. خب این میشه یه برنامه هوش مصنوعی نسبت به معادله ها و داده هایی که دریافت کرده داره چیکار میکنه، داره این خروجی ها رو میده. پس شمایی که برنامه نویس هستید یا وبسایت می نویسید و این کارها رو انجام میدید، پس شما سریعتر بیایید با همین استراکچر هوش چت جی پی تی وارد بشید و با مشتری هاتون در این راستا سنتر خودتون رو که دارید و از همه چی مهمتر فردای این چت جی پی تی نیازمند داده هست. پس بذاریدش سنتر داده های کلیر، داده های واضح، چه داده ها از متن میشن، تصاویر میشن، چه داده ها از زمینه های متن و تصاویر رو
صداها میشن. یعنی چی؟ یعنی مثلا شما افراد زیاد میان به این سمت و داده وجود نداره. داده یعنی داده های عکس گیاه میتونه باشه، عکس دندون میتونه باشه. مثلا الان یه نفر میخواد با کمک چت جی پی تی مثلا ترک های دندون رو تشخیص بده ولی عکس نداره، حاضر مثلا $1000 به خاطر اون عکس بده. یا یکی دیگه میخواد لکی یا سیاهی یا زردی دندون رو تشخیص بده، بازم نداره. پس شما میتونید سنتری از این داده ها رو تشکیل بدید و پیشرو باشید برای همراهی با سیستم چت جی پی تی، نه اینکه مقاومت کنید در مقابلش و بخواید اثبات کنید که من بهتر از چت جی پی تی انجام میدم، چون متاسفانه اون نه فراموشی داره، هر روزم داره بهینه میشه و بیشتر داره یاد میگیره. و اگر وبسایت مینویسید به همین صورت شروع کنید، پس هزینه ها رو بیارید، یه جوری با این دنیا آشنا بشید، هزینه ها رو بیارید، از چت جی پی تی شروع کنید کار کردن. اون ربات یه نیروی فعالی هست که میتونید باهاش کار کنید و ارتباط بگیرید. خب بریم سراغ سومین ایده‌ای که تحت تاثیر شدید قرار میگیره کسب کارشون، مسائل حقوقی هست و کارشناسان حقوقی و دستیار حقوقی. خب شما یا یه متن حقوقی رو برای یه نفر بر اساس داده‌های حقوقی نسبت به اون مشکلی که برای اون طرف افتاده میانه ترین روشی که شما بلد هستید می‌نویسید، ولی چت جی پی تی میانه ترین روشی که نسبت به یه عالمه پرونده حقوقی و داده‌های حقوقی که وجود داره برای یه نفر این متن حقوقی و این نامه حقوقی رو می‌نویسه. پس شما چه کار کنید؟ آیا من تخصص دارم، نمیدم این کار انجام میدم، این کار انجام میدم، حالا شاید من جاهاشو بلدم باج بدم. نه، تو کشورهایی مثلا حساب کن کشورهای جهان اولی دیگه اون متن و اون داده حرف اول رو میزنه. پس شما باید زودتر با این سیستم آشنا بشید و وبسایتی رو راه اندازی کنید، یه عالمه از این داده های خروجی چت جی پی تی رو بگذارید و خودتون شروع کنید با این سیستم استفاده کردن و مشتری هاتون رو بخواید که بیان و با یه هزینه کمی از این استراکچر چت جی پی تی شما کنترل کنید که آیا اون متنی که چت جی پی تی داده متن درستی هست یا نه. این باعث میشه که شماها پیشرو این سیستم باشید و خیلی از افرادی هم که داخل زمینه دارن کار میکنن به سمت شما بیان. چهارمین کسب کاری که تحت تاثیر قرار میگیره بازاریابا، تحلیلگرای مالی، مشاورای مالی هستن. بازاریابا ها، شما بازاریاب میراد مثلا حضوری یه محصولی رو معرفی میکنید و یه کالایی رو معرفی میکنید، بازاریابی میکنید داخلش. این سیستم چت جی پی تی ربات هایی رو داره شکل میده که این ربات ها داخل خیابونا شروع میکنن محصول فروختن و این ربات ها متاسفانه میرن به خانه مغازه ها و همچنین حتی این ربات ها روی الان که به صورت مجازی شما دقیقا در مورد یه استراکچری صحبت کنید، گوگل یا همون فیسبوک یا اینستاگرام اصلا صحبت کنید، اینترنتتون وصل باشه، همون تصاویر محصولاتی که شما نیاز دارید داره بهتون نشون میده. یعنی مثلا امروز همینجوری به گوشی شما صحبت کنید ریفریجریتور 3 بار بگید، فردا هم 3 بار بگید، روز سومی گوگل اتوماتیک ریفریجریتور رو به شما نشون میده. پس شما چه کار کنید؟ چه اتفاقی برای شما بازاریاب ها میفته و شمایی که تحلیلگرای مالی و مشاورای مالی رو انجام میدید، نمودار اینجوری میشه، اینجوری تحلیل کن، اینجوری خط بکش، خط نمیدونم نمودار به سمت بالاست، شما باید سریعا استراکچرتون رو به سمتی ببرید که خودتون از این سیستم استفاده کنید و خودتون پیشرو باشید که چت جی پی تی رو بیارید و براش داده آماده کنید، یعنی داده بهش بدید نسبت به داده‌ای که خودتون مثلا آقا بهش بگید شما شروع کنید یه معادله جدید رو خودت بنویس که چت جی پی تی تحلیلش کنه و شما به عنوان صاحب اون داده یا معادله باشید برای، یا اومدید مثلا حساب کنید یه معادله رو طراحی کرد، اگه نمودار به سمت پایین اومد و یه قاشق اتفاق افتاد پس نمودار به سمت بالا میره، یه تعداد داده مثل این رو عکس‌ها رو آماده کنید و خودتون یه الگوریتم براش تعریف کنید که این الگوریتم این دادهتون رو شما مالکش باشید که چت جی پی تی بخواد مالکیت این داده رو اگر پخش بشه و استفاده کنه به نام شما محسوب بشه. خب معامله گران از افرادی هستن که حالا دقیقاً کاری معامله گری رو انجام میدن، تحلیل میکنن این منطقه خوبه، نمیدونم اون منطقه خوبه، این ماشین نمیدونم حساب کن نسبت به داده هایی که من ازش دارم ماشین خوبیه، شما میتونید انتخاب کنید. نه دیگه، دنیای چت جی پی تی این کار رو داره انجام میده. یعنی شما سرعت ماشین، ویبره ماشین، کنترل دور ماشین، سنسورهای ماشین
ماشین، صدای ماشین، مقدار آلودگی دود ماشین، همه اینها رو میدید به چت جی پی تی به شما میگه این ماشین چقدر دیگه عمر میکنه و چقدر دیگه شما میتونید باهاش کار کنید. حالا شما چه کار کنید داخل این سیستم؟ پس شما به عنوان استرایچر پیشرو باشید که با چت جی پی تی شروع کنید کار کردن، که آشنا بشی، مقاومت نکن. 2 سال دیگه این سیستم وارد میشه و اون چت جی پی تی بهتر از شما تحلیل میکنه، یا این خونه دقیقاً شرایطش خوبه و این خونه دادهش خوبه به دلیل که رستوران نزدیکشه، مترو نزدیکشه، کافی شاپ نزدیکشه. نه دیگه، الان شما لوکیشن خونه رو به چت جی پی تی بدید، نسبت به شرایط منطقه‌ای و حتی آب و هوایی به شما میگه که اینجا خونه خوبی هست و شما میتونید خریدش بزنید. متاسفانه حالا نمیدونم 4مین یا 5مین ایده‌ای که میخوام بهتون یعنی کسب کاری که میگم که تحت تاثیر قرار میگیره، که کانادا هم متاسفانه معلم ها بر علیه این سیستم چت جی پی تی اعتراض کرده بودن. معلم ها و اساتید بودن. معلم و اساتید میگفتن که خب دانشجو و دانش آموزا ما سوال امتحانی که بهشون میدیم سریع اسکن میکنه داخل گوشیش و به چت جی پی تی میده. چت جی پی تی بهترین جواب رو میده به این دانش آموزا، جوابا رو میدن و ما هیچ حرفی نداریم و نمیتونیم و حتی خودشون تون هم داخلش تغییر میدن که نتونیم بگیم که این رو چت جی پی تی جواب داده و خودشون ادیتش میکنن به ما تحویل میدن. خب این دقیقاً یک شعاری اینجا اتفاق افتاد و متاسفانه این مسئله پیش اومده بود. خب شما چه کار میتونید بکنید معلمای عزیز و اساتید؟ شما بیاید به صورت عملی دنیای چت جی پی تی که داره تحلیل میکنه نشون بدید، از اون فاز تئوری بیاید بیرون، یعنی اون تئوریکال رو داره از شما میگیره چت جی پی تی و حتی عملی هم داره کار میکنه، ولی شما بیاید عملیاتی کار کنید. اگر استاد اخلاق هستید بیاید عملیاتی استرایچر نشون بدید، اگر استاد ریاضی هستید بیاید عملیاتی نشون بدید کارتون رو، که شما پیشرو باشید و از دانش آموزی که امتحان میگیرید ریاضی دیگه ریاضی حل کردنی نباشه، ریاضی عملیاتی بیاد نشون بده، اون استرایچر رو بهش نمره بدید. خب حسابدارای عزیز هست. حسابدارای عزیز پس 6مین کسب کاری است که نابود میشه. خوش حسابدارا یه سری داده ها رو به حسابداری میدن، اون میاد دقیقاً حسابای مالی رو میبنده، کارا رو انجام میده، سود زیانا رو حساب میکنه، کارا رو انجام میده. این فاکتور چیه، کجاش غلطه، کجاش اشتباهه، این فاکتور دقیقاً برای یک کش هست، پی هست، برای تکس، برای چیه. این دقیقاً خود هوش مصنوعی حتی اون فاکتورها رو میخونه. اگر شما تونستی با چشمت بخونی اون فاکتور، اون قبض مالی، اون بانکی رو، چت جی پی تی هم میتونه بخونه و ببره داخل قسمت خودش قرار بده. پس شما سریعا صاحب اون الگوریتم، اون معادله‌ای باشید که چت جی پی تی بیاد بر اساس معادله شما سیستم حسابداری رو حساب کنه، بر اساس اون داده هایی که دارید بهش میدید، داده هایی که داره اتفاق میفته، بیاد روی سیستم شما کار کنه و شما پیشرو راه اندازی سیستم حسابداری باشید. خب متاسفانه مشاورین دارو، مشاورین تغذیه، مشاورین روانشناسی، چت جی پی تی داره نابود میکنه بیزنس رو این روزا. یعنی هر شخصی، من متاسفانه لبخند زدم به دلیل این بود که دیدم این استراتژی که چت جی پی تی بهتر جواب میده. آقا من سرم درد میکنه، نمیدونم، آقا من پزشکا متاسفانه، آقا من نمیدونم 2-3 شب خواب نرفتم، رویا میبینم، نمیدونم خاطرات قبل من اینجوری بوده، چه کار کنم. این میره توی داده هایی، توی این کتابای روانشناسی که از مقالات متاسفانه 170 میلیون داده مقاله‌ای و کتاب در استراکچر فقط مسائل روانشناسی رو چت جی پی تی، یعنی 170 میلیون شما میتونی بخونی این همه مقاله رو، بعد روانشناسی نظر بدید. این داره این کار رو انجام میده و دنیا رو داره متحول میکنه. پس من چه کار کنم؟ شما پیشرو باش در مسائل تحلیلی که چت جی پی تی میکنه، به مشتری تحلیل کن، اونو وارد سیستمت کن که مشتری ها همه جذب شما بشن، هزینه تو بیار پایین، ربات چت جی پی تی رو اندازی کن. شما به عنوان استاد و عنوان پروفسوری که با چت جی پی تی آشنا هستی، افراد بیان پیش شما که شما داده ها دقیق تره. خب 8مین حالا یا 9مین، نمایندگی خدمات مشتریان، یعنی افرادی که نمایندگیان، پرس پاسخ میدن به مشتری و صحبت میکنن و تلفن رو جواب میدن و اینها متاسفانه در این منشی خدمات تلفنی ها و نمایندگی ها رو داره چیکار میکنه؟ داره این میگیره. یعنی فقط فرد کافیه که
شما یه سری اطلاعات در مورد بیزنست رو بهش بدی و بهش بگی این وبسایت منه، این محصول منه، ما این کارا رو انجام بدیم. میره وبسایتت رو میخونه. مشتری که زنگ میزنه بهش میگه برو کجای سایت. اصلا مشتری نمیدونه که یه خانم دقیقاً با صدای عالی، با فن بیان عالی داره راهنماییش میکنه، اصلا متوجه نمیشه و اینو داره میگیره. شما چه کار کنید؟ شما چه بیزنسی رو داشته باشید؟ شما سعی کنید روی حرکت‌های تکنیکی و عملیاتی و حتی روی بازار فروش این محصولات که از چت جی پی تی هست، شما سریعا شغلتون رو تغییر بدید. از نمایندگی بیاید روی دقیقاً استراکچری که این چت جی پی تی رو بس کنید روی پخش فروشش. یعنی چت جی پی تی رو شما پیشرو باشید کار کنید، نگذارید که چت جی پی تی رو خیلی از جاها پیاده کنن و شما دانشتون رو نسبت به چت جی پی تی و ارتباطات چت جی پی تی بیشتر کنید. خب دهمین بیزنسی که واقعا تحت تاثیر قرار میگیره مسائلی هست که در مورد بازارهای فروش بین المللی و همچنین پیدا کردن مشتریان در خارج از کشور هست. خب این چت جی پی تی الان این کار رو داره انجام میده. مثلا شما بهش بگید 10 تا مشتری کاغذ، پس مشتری ها و روابط بین المللی، 10 تا مشتری کاغذ رو برای من پیدا کن، یا بهترین تولید کننده عروسک در چین کجاست، یا بهترین مثلا کامپیوتر دنیا رو کجا میتونم خرید بزنم. به راحتی میاد شما رو وصل میکنه و اون مشتری رو میگه چقدر اون مشتری دقیقاً اون فردی که تولید میکنه و این صاحب این فناوری هست مورد اعتماد هست. شما باهاش کار کنید، باهاش کار نکنید، شما چه کار کنید؟ شما هم دقیقاً در این استراکچر بیاید وارد بشید با این سیستم که اگر در بازار صادرات کار میکنید بیاید وارد بشید با این سیستم و این سیستم رو در دست بگیرید و شماها ازش فرمان بگیرید، شماها تحت کنترل قرارش بدید و طوری باشه که افراد تا میخوان بیان شما پله بالاتری از این سیستم باشید که شما نیاز داشته باشن و با شما کار کنن در این سیستم. خب این تحت 10 تا بیزنسی بود که واقعا با دنیای چت جی پی تی شدید تحت تاثیر قرار میگیره و دنیای هوش مصنوعی و شما باید در این سیستم هوشیار باشید که نباشید مثل راننده های تاکسی که اسنپ اومده بود همه شعار میدادن این شرکت رو نابود کنید. نه، نابود نمیشه. فناوری شاید یه مدتی وارد شوکه بشه ولی اگر خوب باشه میاد جای خودش رو میگیره. یا یک روزی ماهواره هایی که دقیقاً میگفتن نه این سیستم به درد نمیخوره ولی کماکان طوری شد که این اینستاگرام و شبکه‌های مجازی و اینقدر زیاد شد که کنترلش از دست خارج شد. خب یادت نره سابسکرایب رو بزنی، این ویدیو رو برای دوستات ارسال کنید که با این دنیا آشنا بشن و اونها هم دقیقاً در این بیزنس اگر دارن فکری رو ایجاد کنن تا در راستای این کسب کار بتونن با امید خدا ادامه داشته باشه کسب کارشون و همیشه درآمد خوبی رو کسب کنن. درود بر شما.